دعوتت کردم که ببینم چرا رها کردی پروژت رو، چرا ادامه نمیدی، در موردش به صورت باز صحبت کنیم، اگر موضوعی هست پیداش کنیم. احساس کردم که دیگه جایی برای من نیستش، خیلی پر شده، فضای خالی میخواد. از یه تایمی به بعد مخاطب به خاطر تو میاد، به خاطر اینکه ببینه دغدغه تو چیه، ذهنیت تو چیه، مدل رفتاری چیه، جنس سوالات چیه. من احساس کردم که من دارم جلوی خودم برای صحبت کردن میگیرم. چرا؟ چون که مطمئن نیستم از حرفایی که میخوام بزنم. کار حساسیه، قبول کن. یعنی نمیتونی بگی برای من مهم نیست یه اپیزودو ضبط میکنم، پخش میکنم، هر کسی میخواد هر برداشتی داشته باشه. قبول کن یه حساسیتایی هست. خودت درگیری، مطمئنا تجربهش کردی. نمیتونی مسئول نباشی نسبت به مخاطبت. میشه؟ من همیشه یه حرفیو دارم، میگم آقا تو تا لحظه‌ای که یک چیزی اتفاق نیفتاده نباید پیش بری که من بیام به این فکر کنم که ممکنه آسیب بزنم، برای همین هزار کارو نکنم. صحبت و تعریف و تشویق یا حتی نکته منفی که یه آدم تو دامنه نزدیک بهمون میگه، وزنش چند ده برابر، چند صد برابر تعریف و تمجید یا حتی هیت گرفتن از مخاطبیه که نمیشناسیمش. ببین اون وایستادن است دیگه. من نه فقط پادکست، یعنی یکم مرور که کنم زندگیمو میبینم من خیلی جاها وای نستادم. ایستادگی رو من به اون صورت تو زندگیم نداشتم تا الان. تو چه ویژگی داشته باشی دوباره استارت میزنی؟ ببین حس میکنم من باید با مهمونم یه سری صحبت‌های مشترکی داشته باشم از هر فیلدی که هست. لازمه یه سری چیزا رو بیشتر بدونم. همونطور که از اینترو متوجه شدید، مهمون این قسمت از گفتگوهای کوزی کورنر ملینا اسدی از پادکست و ویدیوکست جزرومت هست. سوال این بود که چرا جزرومت چند ماه اپیزود جدید منتشر نکرده؟ به همین بهانه از میزبان و تهیه کنندش دعوت کردم تا به استودیوی کوزی کورنر بیاد و با هم در یک گفتگوی شفاف و راحت و نرمی این موضوع رو واکاوی کنیم. فکر میکنم هر کسی که یک پروژه‌ای رو هنوز استارت زده و متوقف شده، این گفتگو براش میتونه مفید و موثر باشه. بریم ببینیم با ملینا در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. بعد از اون میبینم چطوری ملینا؟ خوب، خیلی خوب. مرسی که دعوتم قبول کردی، به کوزی کورنر اومدی. مرسی که دعوتم کردی. فدای تو. مسئله اصلی، از بعد از جنگ اپیزود جدید منتشر نکردی. با هم که صحبت کردیم گفتی دیگه نمیخوای جزرومت رو ادامه بدی. چرا؟ با این قرار بود شروع شه. ببین مسئله از بعد جنگش نبود، از قبلش بود یکم. و من به یه جایی رسیدم که حس کردم اونقدر که باید برآورده و لطفی نداره اپیزودا برای آدم ها. یکی از دلیلاش این بود. و حس کردم که باید آدم داناتری باشم برای اینکه حاسه پادکست باشم. یه جورایی خالی کردم. یعنی چی؟ هر دو رو باز کن. ببین من حس کردم که این حجم از محتوایی که داره تولید میشه دیگه زیادیه. محتوایی که خودت داری تولید میکنی؟ نه، محتوایی که توسط همه داره تولید میشه. یعنی احساس کردم جایی دیگه برای من نیستش. میدونی اینجوری بودم که انگار که اینجوری شده که همه دارن یه سری چیزو به آدمای دیگه یاد میدن و نمیذارن آدمو به شیوه خودشون تجربه کنن. هدف من اصلا از پادکست این بود که بشینم قصه زندگی آدم‌ها رو بشنوم. داشتی همین کارم میکردی که؟ برای من خیلی جالب. ولی از یه جایی به بعد دیگه دیدم انقدر زیاد شده ویدیوکست ها و چنل‌های زیادی دیگه وارد بازار شدن، به قول معروف. احساس کردم که دیگه جایی برای من نیستش. خیلی پر شده، فضای خالی میخواد. چه عجیب. آره. حس بود. چند تا پادکست ویدیوکست میشناختی؟ اون زمانی که من شروع کردم کمتر بود، خب، ولی رفته رفته هی بیشتر شد و مثلا خب من اون تداومه رو نداشتم توی انتشار اپیزودا. باز خیلی بازیکن‌های دیگه وضعیتت بهتر بود. بهتر بود؟ آره 31 اپیزود اگه اشتباه نکنم. 35-6 تا ضبط شده که 30 تاش پخش شد. آره یه سریاش پخش نشد. 30 تا منتشر شده داری.
ما کلی پادکست و ویدیوکست داریم که به 10 تا اپیزود نرسیدند. برای همین وضعیتت فوق‌العاده بوده. ببین چند تا نکته رو داری میگی اونجوری که باید استقبال رو ندیدی و از اون ور باز دوباره میای یک نکته رو میگی اونجوری که باید میزبان قابلی نبوده. بیا این دوتا رو باز کنیم، بریم ببینیم استقبالی که باید میشد ازت یعنی چی؟ چه میزان استقبال میشد راضی بودی؟ قبل اینکه بخوایم بهش بپردازیم این 30 اپیزود رو توی چه بازه زمانی منتشر کردی؟ حدود 2 سال و نیم. خب ببین احساس میکردم من به عنوان هاست، کسی که نشسته و مهمون رو دعوت میکنه و قراره باشه گفتگویی رو پیش ببره، باید یه سری دانش‌ها رو داشته باشم که گفتگوی حالت دیالوگ داشته باشه، نه صرفاً مونولوگ. مونولوگ نبود. به من خیلی نقدی نشد، صرفاً کامنتایی که از نزدیکام گرفتم این بود که تو چرا کم صحبت میکنی؟ برعکس من که کامنت میگیرم تو چقدر صحبت میکنی. جالبه، هر کسی به نظرم یه روشی داره برای گذروندن برنامه‌اش، ولی من احساس کردم که من دارم جلوی خودم برای صحبت کردن میگیرم. چرا؟ چون که مطمئن نیستم از حرفایی که میخوام بزنم و این کم کم باعث میشه ملینایی که هستم با ملینایی که جلوی دوربینه متفاوت باشه و من نمیخواستم این اتفاق بیفته. چی باعث میشد که اونجوری که باید راحت نتونی صحبت کنی؟ ببین یه احساس مسئولیتی کردم که نمیدونم درست بود یا اشتباه. احساس میکردم من نسبت به هر حرفی که میزنم مسئولم. خب اگر تأثیری روی هر آدمی بذاره، چه خوب چه بد، این به من مربوطه و من نمیتونم اگر حرفایی که راجبش مطمئن نیستم و مثلا سورس و منبع و فکتی براش ندارم رو همینجوری بزنم و یا چیزایی که نظر منه و من نباید سوء جهت بدم به آدما. من باید اجازه بدم آدما همونطور که خودشون پتانسیل دارن به شیوه و روش خودشون تجربه کنن. میدونی احساس کردم دارم فرصت زیست کردن تجربه آدم‌ها رو میگیرم با شیر کردن چیزایی که خودم قبلا تجربه کردم. تو تصورت از خود فضای پادکست و گفتگو محور مگه چجوری بوده؟ فکر میکردی الان تو یه مدرسی اومدی داری با یه مهمون صحبت میکنی که ذهنیتت این بوده هر چیزی که دارم میگم نباید نظر من باشه، باید یک چیزی باشه که مخاطب دوست داره بشنوه، دوست داره تو زندگیش استفاده کنه؟ نه صرفاً دوست داره بشنوه، چیزی که من بهش ضرری نزنم. یعنی من نمیدونم، من از اصلا جنس دیالوگا از اون مدل هیچ وقت نبوده و نیست که بخوای بگی داره ضرر میرسونه. ببین تو خودت یه اشاره‌ای رو داشتی که جزرومت یه پلتفرمی بود برای اینکه آدم‌ها بیان قصه شخصیه رو تعریف کنن. تو قصه شخصیه وقتی داره روایت خودش رو میگه، تو داری کنجکاوی میکنی که اون روایت رو دقیق‌تر، کاملتر از مهمونت بکشی بیرون. یعنی اصلا جایی نیستش که تو بخوای به قول معروف آسیب بزنی به مخاطب. صرفا یه نگرانی بود که توی بازه برای من پیش اومد. میشه دقیق تر بگی چه اتفاقی افتاد که این نگرانی پیش اومد؟ کامنتی گرفتی؟ کامنتی که خیلی مستقیم بگن که تو داری تاثیر میذاری که نه، چون مسلماً فکر میکنم اونقدر هم آدم بولد و مهمی باشم که هر حرفی بزنم آدما بدون تحقیق برن و مثلا انجامش بدن. هیچ کدوممون این مدلی نیست. آره، ولی یه سری از آدم‌ها چرا من میبینم که خیلی تحت تاثیر هستن، تحت تاثیر محتوایی که تو فضای مجازی هست. حالا نمیتونم بگم همه آدم‌ها. مسئولیت تو در قبالشون چیه؟ اصلا یه مسئولیتی داری؟ به ما ربطی نداره. من اون زمان احساس کردم که من این فضا رو بسپارم به آدم‌هایی که دارن الان توش شاید حرفه‌ای‌تر فعالیت میکنن و یکم خودم از این فضا بکشم کنار. چون همزمان با پرسه پادکست یه سری اتفاقا برای من افتاد که من خودم خیلی احساس گمشدگی داشتم. یعنی من خودم پر از پرسش و سوال بودم و در خودم نمیدیدم بشینم پای یه برنامه‌ای که بخوام توش مثلا اطلاعات بدم، توش صحبت‌هایی بدم که برای آدم‌ها مفید باشه. چرا نیومدی پوست اندازی کنی؟ یه مثال جالبی برات بزنم. ما توی این پرونده ویژه‌ای که تمرکز روی ویدیوکست‌های گفتگو محوره، اپیزود 1مون با میلاد اسلامیزاد از کارگاه بود. میلاد شروع کردش پوست اندازی‌های خود پادکستش رو تعریف کردن و ما متوجه شدیم دور 4 پادکستشه که موضوع ریست میشه، جنس مهمان‌ها ریست میشه، خود موضوع گفتگو و مدل گفتگو کامل تغییر میکنه
همه چی رو هی تو مسیر تغییر داده. تو الان یه نکته خیلی جالبی اشاره کردی، گفتی من خودم ذهنم درگیر سوالهای جدید شد. آره. اگر قبلا کنجکاوی تیم بود که بری ببینی قصه طرف مقابل چیه، چرا نیومدی لنز رو برگردونی و تمرکز رو بذاری روی سوالهایی که خودت داشتی؟ چون یک جنس گفتگویی میشد که اول از همه برای خودت فوق‌العاده میتونست مفید باشه، هم مخاطب داره با تو همراه میشه. تو اون 30 اپیزود کسی که همیشه ثابت بوده کی بوده؟ تو بودی. از یه تایمی به بعد مخاطب به خاطر تو میاد، به خاطر اینکه ببینه دغدغه تو چیه، ذهنیت تو چیه، مدل رفتاری چیه، جنس سوالات چیه. خب همین، من یه جایی حس کردم مخاطبم هم خیلی با من ارتباط نگرفته. شاید به خاطر همون خودداریه توی صحبت کردن بوده. شاید به خاطر اینکه من اصلا مثلا توی اینستاگرام هیچ چیزی از خودم شیر نمی کردم. یعنی اگر پیج اینستاگرام جزرومت رو نگاه کنی از من چیزی نیست، فقط مهمون ها هستن. و من احساس کردم اون زمان دوست داشتنی نبودم برای مخاطب. و اینکه من تلاش کردم برای این پوست اندازی که میگی، یعنی سعی کردم که بیشتر مطالعه کنم، بیشتر جستجو کنم و در نهایت به این نتیجه رسیدم که این فشار برای پیدا کردن جواب سوال هم اشتباهه، چون اصلا جواب نمیده. واقعا یه سری پاسخ ها زمان احتیاج دارن و یه سری سوال ها اصلا جوابی ندارن، مثل هر چقدر تلخ. ببین همین سوالی که فکر میکنم برای همه ما پیش میاد توی دوره از زندگیمون که در جستجوی معنای زندگی باشیم. مطمئنا هر کسی درگیرش میشه. میرفتی متخصص میبردی، کسی که توی این حوزه داره کار میکنه باش گپ میزدی. این هم یک بخشی از نگرانی های من بود. یعنی من همیشه نگران بودم مهمونی که من دعوت میکنم آیا تایید هستش از نظر مثلا مسائل روانشناسی که بیاد راجع به مسائل روانشناسی صحبت بکنه، مثلا حالا صرفا همین فیلد رو راجبش صحبت میکنه. یعنی میدونی من همه جوره انقدر خودم رو مسئول دونستم نسبت به مخاطب که یه جورایی گفتم من اصلا نیستم آدمش، من از پسش بر نمیام. من زاویه دارم با این مدل نگاهت. مخاطب وظیفه این رو داره که نقادانه به مسئله، به چیزهایی که داره میبینه، میشنوه، تجربه میکنه، ورودی داده هاش نگاه کنه. اون باید خودش بره، وظیفه اون اخواد بره فکت چک کنه، ببینه چیزی که داره میشنوه براش جواب میده یا نمیده. خب من به عنوان کسی که تصمیم گرفتم که این پادکست رو تولید کنم و به آدم ها کمک بکنه، تو ذهنم این بودش که اگر یه جایی قراره که کمک کننده نباشه پس باید متوقف شه. این ذهنیت من بوده. تریگر این چیه؟ تو از روز اول تو اون 30 قسمتی که منتشر کردی دغدغه و نگرانیتی نبوده که داده هایی که داره مهمون میده یا داده هایی که خودم دارم میدم چه تأثیری روی مخاطب قراره بذاره؟ آیا درست هست یا نیست؟ یک اتفاقی اینجا باید افتاده باشه، تو رو حساس کرده باشه، تو رو برده باشه توی اون حوزه‌ای که نگران این باشی که جنس داده از چه جنسی خواهد بود. سوال: آیا یهویی استقبال شد، نگرانی های تو شروع شد؟ آیا فیدبک هایی رو از این ور اون ور گرفتی که برنامه‌ت رو داریم میبینیم، متوجه شدی آدم های زیادی درگیرشن، اینها ترس رو به وجود تو انداخت؟ چه اتفاقی افتاد؟ فکر می‌کنم همه اینهایی که گفتی بود. یعنی نمیتونم بگم یکیش، ولی مثلا اپیزودی داشتم که یه قسمتیش وایرال شده بود و یه آدمی که متخصص اون کار بود، یعنی تراپیستم اگر بخوام خیلی واضح بگم، به من گفتش که ملینات این چیزی که تو منتشر کردی به این دلیل اشتباهه. اون ریلز من خیلی ویو خورده بود و من خیلی ترسیدم. خودت بودی یا مهمونت بود؟ مهمونم. و خیلی جالبه، مهمون من که راجع به اون قضیه صحبت کرد، من گفتم میشه بگی به نظر من، یعنی من انقدر دیگه حساس شده بودم روی این قضیه که داشتم اذیت میشدم که یه وقت چیزی انتشار ندم که آدما رو گمراه کنه و دیگه انقدر این فشاره احساس میکردم روم زیاده که اینجوری بودم که شاید الانی که خودم هم درگیر یه سری مسائلم تو زندگیم نتونم از پسش بر بیام. یعنی تو یه کاری که 2 سال و نیم با عشق داشتی انجام میدادی رو به خاطر فیدبکی که از
تراپیستت گرفتی؟ یکیش این بود، ولی چیزهای این شکلی برام پیش اومد و من هی حساس‌تر و حساس‌تر بگو چه شدم. چیزایی؟ من واقعا ببین کنجکاوم بوده از بدونم سمت ها. مثلا دوستان بوده و مثلا که دوستان گفتش که تو راجع به یه قضیه همیشه با ما اینجوری صحبت میکنی، چرا فلان مهمونت که تو این اپیزود اینجوری گفت و موافقت کردی؟ گفتم ببین جاش نبود مخالفت کنم و دوباره اونجا دیدم که من تضاد دارم، من این نیستم و همینجوری هی میخورد تو صورتم این اتفاقا پشت هم و هی منو دلسردتر کرد. با اینکه واقعا هر سری با لذت میشستم پای گوش دادن به قصه زندگی آدم ها و هنوزم برام جذابه. من هنوزم میشینم با آدم ها صحبت میکنم، قصه زندگیشون رو میشنوم، سوال میکنم و صرفا فقط ریکوردش نمیکنم. یعنی اون پروسه جستجوگری تو زندگی آدم ها هنوز هست برای من، میدونم کاملا ولی متوجهم. انتشارش نمیدم. توی دیدارایی که با هم داشتیم، گپ و گفته‌ای که داشتیم، من کاملا حس کردم که این آدم یه آتش درونی داره و یک اشتیاقی باعث میشه بخواد کنجکاوی کنه و مشتاقانه داره اون کار رو انجام آره. میده و وقتی میبینم یک سری موانعی اومده توی راه باعث شده تو، حالا میگی من دل سرد شدم، ولی من فکر میکنم تو رفتی توی اون فاز دفاعی خودت، ترس برات میترسه. داشته که نتونی ادامهش میترسم بدی. به آدما آسیب بزنم، همین واقعا خیلی اصلا به آدم ها واضح آسیب بخوام بزنی. بگم. اصلا به آدم ها آسیب بزنی. نه نمیخوام، نه میدونی. وایسا، بیا طرح دیگه، ایده است دیگه. اصلا به آدم ها آسیب بزنی چه اتفاقی مگه میفته؟ حال خودم خوب نیست، قراره یه تو کاری از کنم کجا باحال میدونی کنم. تو از کجا میدونی آسیب میزنی؟ من همیشه یه حرفی رو دارم، میگم آقا تو تا لحظه‌ای که یک چیزی اتفاق نیفتاده نباید پیش بری که من بیام به این فکر کنم که ممکنه آسیب بزنم، برای همین 1000 کارو نکنم. میرم انجام میدم، به زمانش که آسیب زدم متمرکز میشم روی آسیبی که زدم، میرم برای جبرانش اقدام میکنم. اصلا آسیب بزنی چه آسیبی میتونی بزنی؟ اینو بگو به من، دوست دارم بدونم. ببین همین دیگه، گفتم دوست ندارم جهت‌های اشتباه بدم به آدم‌ها و مسیرشون و فکراشون و یا حس بدی بهشون بدم. کار حساسیه، قبول کن. یعنی نمیتونی بگی برای من مهم نیست یه اپیزودو ضبط میکنم، پخش میکنم، هر کسی میخواد هر برداشتی داشته باشه. قبول کن یه حساسیتایی هست. خودت درگیری، مطمئناً تجربهش کردی. نمیتونی مسئول نباشی نسبت به مخاطبت. میشه؟ قبل اینکه ضبط کنم اون کار رو دارم انجام میدم دیگه، با انتخاب مهمونم، با تلاشی که برای شناختن موضوع یا مهمان دارم انجام میدم، با بالا نگه داشتن کیفیت تولیدم، با منظم منتشر کردنم. اونا وظایفیه که من به عنوان تولید کننده محتوا باید نگرانش باشم، نه اینکه اومد منتشر شد فلان اتفاق افتاد. بعد اصلا بیا ببینیم نسبته چجوریه. چقدر تعریف شنیدی؟ چند تا نکته منفی شنیدی؟ من نکته منفی نداشتم. از اون جنس که چرا مدل خودت، نه مخاطب عامم نمیگم، دوستان نزدیکا رو میگم، از اون دست مثلا انتقادا که دوستای منم دوست داشتن من بیشتر صحبت کنم، میگفتن ملینایی باش که تو جمع خودمون هستی، یعنی میگفتن که بیشتر بشنویمه چون این جذاب‌تره مطمئنا برای مخاطب. 100%. ولی نشد دیگه، نمیدونم، احساس میکنم این ارتباط دو طرفه شکل نگرفت با مخاطبم. خود من الان فکر میکنم هم نتونستم شکل بدم. چرا؟ نه من دارم میبینم. ما حتی اومدیم مسیر ارتباط مستقیم تو تلگرام درست کردیم که با مخاطب درگیرتر باشم، راحت بتونن پیغام بفرستن، با هم گپ بزنیم، سوالاتشون رو بگم، ولی اونجور که توقع داشتم خروجی نگرفتم. ولی معنیش این نیست من کارم رو ادامه ندارم، چیزی که لذت دارم میبرم ازش رو بیخیالش بشم. گفتی یه سری چیزای دیگه هم بوده. یه سری چیزای دیگه که خب مثلا من مجبور بودم کار هم کنم دیگه، در کنارش زندگیمو بچرخونم، درگیری‌های اونجوری هم داشتم دیگه واقعا. منم دیگه. آره و کار هیچ کدوممون که این نیست. ببین در نهایت همه اینهایی که دارم میگم شاید به چشم بهانه بیاد و شاید هم واقعا باشن. ببین نکته میدونی چیه؟ اینه که این چیزهایی که داری به عنوان بهانه خودت نام میبری، اینا چیزهاییه که آدم‌ها خیلی هاشون برای شروع نکردن پیش خودشون دارن. آره. برای ادامه ندادن
و من تلاشم اینه که توی این گفتگو بتونیم بیایم اینها رو باز کنیم، ببینیم که چطوری میتونیم رد شیم ازشون، چطوری خوب میتونیم میشه. بریم سمت این که 2 قدم به اجرا نزدیکتر بشیم. ببین تنها بودی توی اون آره 30 اپیزود، مگه تنها نبودی؟ یهویی از اپیزود 31 تنهایی معلوم شد. توی اون 2 سال قبلش کار نمی‌کردی، یهویی از اون اپیزود کار کردنه. گیر افتادم. احساس می‌کنم گیر افتادم. چون بهانه است دیگه. آره خودت خوب اشاره کردی دیگه، گفت بهانه‌هاییه که دارم میارم. آره میدونم واقعا ترس چی بود؟ کافی نبودن. احساس کردم خوب نیست دیگه. متر و معیار مشخصی وجود داره برای خوب بودن و خوب نبودن. یه نفر بیاد تو رو تایید کنه معنیش این میشه که خوبی. یک آدم خاص بیاد تو رو تایید کنه نتیجه میگیریم پس کارم درسته ادامه بدم. 10 همون نفر مقدار بیان. آدمی که داشتن نگاه میکردن شاید اگر من فیدبکی میگرفتم که حالشون با برنامه خوبه. اینجا برمیگردیم به یکی از گفتگوهایی که داشتیم توی همین پرونده. بد نیست یادآوریش. جنس گفتگوهای ما که عمیقه، کنجکاوانه است، روی مباحث لبه تیغ نیست، روی مباحثی که 2 طرف یا چند طرف مختلف مخاطب داره نیست. ولی نکته من چیه؟ ما جنس اصلا دیالوگمون، موضوع گفتگومون موضوعی نیستش که موافق و مخالف داشته باشه، طرفدار و هوادار متعصب داشته باشه، 2 تا جبهه شکل بگیره که آدم‌ها بخوان بیان توی بخش مثلا کامنت ها در موردش مفصل حرف بزنن، با هم بده بستون داشته باشن، با هم بجنگن اون زیر. و از اون ور خودمونم نمیریم سمت این که بخوایم گفتگومون رو به سمت هارد تاک ببریم، گیر بدیم مهمون رو مثلا یه جا قلاب کنیم و نه. شروع کنیم تخریبش کنیم که حالا یک سری بیان در دفاع از مهمون شروع کنن حرف بزنن و یک سری هم بیان در طرفداری از ما. نه یه گفتگوی دوستانه بود. خب. من اصلا یعنی به من یه سری از مهمونا حتی میگفتن سوال‌ها رو بفرست، اینجوری بودم مصاحبه نیست، سوالی نداریم، ما صرفا می‌خوایم بشینیم با هم گپ بزنیم. یعنی بدون هیچ سناریویی بوده، بدون هیچ چیزی بوده. دقیقا ما الان مگه سناریو خب دیگه. آره یه گپ دوستانه بوده. پس میدونی یه غمی دارم همیشه خودم برای رها کردنش. ببین وقتی همچین موضوعی هست تو باز نباید بشینی بگی که مخاطب نیومد مثلا بگه کارت درسته فلان کن بیسار کن. لحظه شروع مگه تو برای فیدبک گرفتن مخاطب رو بعدی استارت زدی؟ تو اصلا برای چی استارت زدی؟ ببین من که اصلا با یه دوستی شکل گرفت و اصلا قرار بود یه کار دیگه ای باشه، بعد به این سمت کشیده شد. ولی برای من واقعا اینجوری بودش که من خودم از شنیدن قصه آدم‌ها یه چیزایی رو برداشت میکردم که بعضی جاها کمکم میکرد. یعنی مثلا ببین فلانی اونجا اینجوری شد، این کار رو کرد، نتیجه گرفت، شاید به کمک تو هم بیاد. و چون خودم همیشه کنجکاو بودم راجع به قصه زندگی آدم‌ها، احساس کردم که شنیدنش با آدم‌های دیگه هم میتونه کمک بکنه. قصهش همین بود. گفتم که خب اوکی، من که میخوام بشینم سوال کنم، صحبت کنم، بذار آدم‌های دیگه هم گوشش بدن، شاید اونام یه آها مومنتی در لحظه بگیرن، یه جایی به کارشون بیاد. و صرفا هم هیچ وقت دنبال آدم‌های هیرو، آدم‌های موفق نبودم. یعنی به نظرم قصه زندگی هر آدمی منحصر به فرد خودشه، واقعا مثل همه اثر انگشتش. از یه جایی به بعد نمیدونم چه اتفاقی برام افتاد دیگه، واقعا خودم هم خیلی دنبالش گشتم ولی صرفا یه حسی بودش که جلومون میگرفت. شاید همون ترسیه که میگی. چی شد اصلا استارت زدی؟ چون ببین ما اشتیاق داشتن تا اینکه برم دکمه ریکورد رو بزنم، قبلش مهمونم رو بوک کرده باشم، ستاپ هم انجام داده باشم، خودش یه فرایند طولانیه. نه خیلی. برای ما 16 ماه طول کشید با اینکه سال 96 یه بار. خب شاید خاطر همینه که داری الان ادامه میدی. شاید اون پیش تولید کمک کننده بوده، فکر شده خیلی بهش. برای تو مگه چجوری بود؟ برای من از صحبت با یه دوستی شکل گرفت که تا یه جایی هم همراهیم کرد در حد خرید ستاپ و اینا. مثلا رفتیم یکی دیگه از دوستا کمکم کرد. با دوستت یهویی نشسته بودید
تو احتمالاً چند یه چیزی سال خوشت اومده بود دیگه، مثلا بریم پادکست بزنیم، با یکی طرح کردی گفته باشه بریم ستاپو بگیریم دیگه. بعد از اتفاقایی بودش که افتادش و من اینطوری بودم که 1401 آره یه ماه بعدش بود که یکم آروم شد شرایط و مهر اینها. یعنی آبان آبان. ای چه عجیب. آره و من چون اینجوری بودم منم که آبان 1401 استارت زدم دوباره. آره خب همزمان بوده و قرار بودش که من با دخترها صحبت کنم. استارتش اینجوری بودش که من میخوام با دخترایی که یه حرکت خفنی زدن صحبت کنم و قصه هاشون رو شیر کنم. حالا کارآفرینه، یه مسیر زندگی جالبی داشته، یه کاری داره میکنه، هر چیزی، قصه زندگیش. و من سرچ که کردم دور و برم دخترها خیلی راضی نمیشدن بیان صحبت کردن. گفتم اشکال نداره، من استارتش رو میزنم با پسرها و همون دوستاشو معرفی کرد. خیلی برام زحمت کشید برای اینکه مهمونها رو بیاره، راضی کنه، متقاعدشون کنه و اینها. چون من آدم نونیم بودم و مثلا هیچکی منو نمیشناخت، حالا بیا مثلا بشین صحبت کن و هیچ تجربه‌ای نداشتم تو قضیه. شروع کردم گفتم از سیزن بعدیش میام دیگه فقط با دخترها صحبت میکنم. دیگه یکم که پیش رفت این اصلا گذاشته شد کنار، اصلا من نفهمیدم چی شد. اینجوری بودم که خب به قصه زندگی همه گوش میدم. شروعش اینجوری بود و اصلا قرار نبود پادکست باشه، قرار بودش که یه مجموعه گفتگویی با دخترها باشه که من بعداً با اینها یه سری کارهای مشترک انجام بدم. مثل یه یه سری پروژه هنری داشت میدیدیش؟ آره یه سری کارگاه عملی میدیدمش که مثلا من با یه کسی که توی فیلد ادیت فیلم خیلی ماهره، یه دختری که داره این کار رو انجام میده، من بشم یه گفتگویی بکنم و بعداً با اون یه کارگاه عملی تشکیل بدیم که آدم‌ها بیان مثلا یه ورکشاپ یه روز 2 روزه اینو تجربه کنن. دید به یه سمت دیگه‌ای بود ولی خود مسیر کشیده شد به یه جای دیگه و اینجوری تغییر پیدا کرد و پروسه پیش تولیدش فکر میکنم حدوداً 1 ماه طول کشید، 1.5 ماه. اونم به خاطر اینکه من مجبور شده بودم خونم رو جابجا کنم، درگیر اساس کشی بودم، صرفا همین. یعنی اشتیاق اینقدر بزرگ بود؟ قرار بود یه پروژه خیلی بزرگ دیگه ای باشه ولی به این سمت کشیده شد دیگه، چون اون دوره هم باز من یه سری اتفاقای عجیبی تو زندگی کلا اتفاقای عجیبی تو زندگی میفته و همش مجبورم که همزمان من فکر میکنم تو خودت برداشتت اینه که اتفاقات عجیبیه. ببین برای همه اتفاقای عجیب میفته دیگه. آره اتفاقهایی تو زندگی میفته که ولی اگه آدم یه کاری رو دوست داره نباید به همین راحتی بی خیالش بشه که. آره میگم صرفا دارم میگم که به چشم یک پادکست یا ویدیوکست این استارت نخورد از ابتدای مسیر، ولی خب ستاپش در حد 2 تا دوربین و 2 تا مایک و یه ریکوردره هنوز هم. فوق‌العاده است. خیلی هم و آره یه قسمتی از خونمه، خیلی ها استودیو بهانه‌شون اینه نیست که ما همون دوربین و میکروفون و ریکوردر رو نداریم که بخوایم استارت بزنیم. من میدم بهشون بیان ولی استفاده انقدر تو اشتیاقت بزرگ بوده سری رفتی تهیه کردی، 1 ماه بعدم که جابجا شدی و جاگیر شدی استارتش زدی. استارتشو زدم. کجاست الان؟ اون اشتیاقه چی شد؟ تموم شد؟ ببین نه حروم شد؟ تموم نشده، خاموش شد؟ هنوزم منتظرم یه روزی اون انتظاری که از خودم دارم به عنوان یک هاست، یک میزبان، اگر اون آدم شدم ادامهش بدم. نمیدونم اصلا این اتفاق میفته یا نه. تو چه ویژگی داشته باشی دوباره استارت میزنی؟ ببین حس میکنم من باید با مهمونم یه سری صحبت‌های مشترکی داشته باشم از هر فیلدی که هست. انتظار زیادیه که من از هر فیلدی اطلاعات داشته باشم ها. ولی احساس میکنم که لازمه یه سری چیزا رو بیشتر بدونم. خب چرا این دانشی که داری میگی، این دانش نسبی که دوست داری داشته باشی رو تو گپ و گفتایی که قبلش با مهمون انجام میدی یا تحقیقاتی که خودت انجام میدی نمیری به دست بیاری؟ میکنم تا یه حدی میکردم همیشه قبل از اپیزودها، یعنی مثلا راجع به حرفه مهمونم یه سرچی میکردم که یکم حالا توی یه صفحه باشیم. خب ولی کافی نبود دیگه. میگی من اگه یک سری ویژگی ها رو داشته باشم دوباره شروع میکنم، چون میزبان باید یه ویژگی هایی داشته باشه، یه حدی داشته باشه. آقا این حد رو کی داره تعیین میکنه؟ این حد رو خودمون داریم تعیین میکنیم برای خودمون. آره. خب بعد یه چیزی کلی هم بذار من بهت بگم،
بد نیست ما در موردش صحبت کنیم. این مخاطب که نمیدونه تو قراره در مورد چی صحبت کنی، تا چه حدی پیش بری، نمیدونه چقدر میخواد این گفتگو تخصصی بشه. مخصوصا توی یه جنس گفتگویی مشابه گفتگوهای تو که داره تلاش میکنه قصه اون آدم رو ازش بگیره. یعنی اصلا تخصصه میشه اهمیت دوم و سوم و چهارم. اون مسیری که اون شخص طی کرده اصل ماجراست. تو اون پرسشگری که میخوای بکنی از این جنس نیست که بخوای داده های تخصصی باشه که قبلش بخوای بری سنجش کرده باشی ببینی درست هست درست نیست. تو داری در مورد تجربه زیسته آدم ها صحبت میکنی. درگیر کیفیتی شدم که میخواستم و نتونستم از پسش بر بیام. همین چند روز پیش اتفاقا با یکی از دوستان داشتم در موردش صحبت میکردم. بحران اینه که تو وقتی به یک کاری عادت میکنی، یک چیزی رو تکرار میکنی، دیگه اون نگاهی که قبلش داری رو بهش نداری. به دوستم داشتم میگفتم که احساس بیهودگی میکنم. فکر میکنم کاری خاصی نکردم. داشتم من اینو خیلی شدید. یعنی دارم میگم حتی منی که از نگاه بیرونی خودتو یکی از کسایی بودی که به من برگشتی گفتی کوزیکورن خیلی خوب عمل کرده. وقتی میام عقب وای میسم نگاهش میکنم این مدلیه که این به میزان تلاشت منظورته؟ یعنی نه کلن اصلا دارم میگم احساسی که الان نسبت بهش دارم چون یه حدی تکراری تر شده، چون تبدیل شده به یه روتین عادی زندگی من، دیگه به چشم نمیاد که چیز خاصیه، کار خاصیه، اتفاق خاصیه. میفهمم کامل اینو. خب ولی نمیام پا پس بکشم، ادامش میدم، چون میدونم که آقا ممکنه بحران فعلی باشه، ممکنه من در این لحظه احساس بیهودگی داشته باشم نسبت بهش. ببین اون وایسادن است دیگه. من نه فقط پادکست، یعنی یکم مرور که کنم زندگیمو میبینم من خیلی جاها وای نستادم، حتی پای خودم، تو ارتباطاتم، سر کارهام، سر پادکست. ایستادگی رو من به اون صورت تو زندگیم نداشتم تا الان و باید روی این کار کنم. در حال کشفی که هستم این رو فهمیدم، ولی سخته دیگه. میدونی مثلا تو یه جایی پیدا میکنی تو مقصد برات مهمه یا مسیر؟ هم مسیر. هم مسیر برات مهمه؟ چقدر عجیبه. یعنی از یه جوابی بدی که آشپز شدم. ببین اینجا رو بخون. درست میگه. این نکته همینه. دارم میام نگرانی خودمو به دوست میگم، دوستی که خودش متوجه شده داره میگه آقا متوجه شدم یه چیزی هست. حالا مخاطبا چون ممکنه ببینن و بشنون و متوجه نشدن چه اتفاقی افتاد، من گفتگوم با یکی از دوستانم توی پیام‌ها و مسیجامو نشون دادم به ملینا که ببینه به یکی از دوستام دارم میگم احساس بیهودگی میکنم و اون داره میاد به من ذهنیت میده، یادآوری میکنه که ببین 4 سال پیش داشتی میگفتی من فلان کارو میخوام انجام بدم، رفتی انجام دادی، اون موقع تو ذهنت فلان چیز بوده، الان تبدیل شده به فلان چیز. قوت قلب میده برای ادامه دادن. هم مسیره دیگه. اینا هم مسیرهای زندگیمونن دیگه. هم مسیراتو پس عوض کن. اگه دوستت داره میاد میگه که چه میدونم بیشتر خودت باش، به جای اینکه فقط بگه و بره بهش بگو که خب به نظرت من چی کار کنم بیشتر خودم باشم، چی کار کنم تو میگی بیشتر خودمم. اگر تراپیستت داره میاد میگه که فلان چیزی که مهمونت داره میگه غلطه، خب پاشو بیا توی پادکستم خودت درستش رو بگو. اتفاقا دعوتش کرده بودم اون موقع که هنوز میخواستم ریکورد بگیرم. چه اتفاقی بیفته دوباره برمیگردی شروع میکنی. حس کنم کمک میکنه به آدم. کمک میکنه. کمک نمیکرد که آدمو نمیمدن دنبال کنن. کمک نمیکرد که آدمو نمیمدن ببینن یا بشنون. درسته ممکنه واکنشی نشون ندن، ولی اتفاقا داشتن هم حتی کامنت هایی که ادامه بده ما میدونیم حتی ویو نمیگیری. خودت هم تجربه کردی هستن کسایی که به تو این اطمینان رو میدن که ادامه بده ما هستیم، ما نگات میکنیم.
حتی اگر هیچ کس هم نبینه. این به معنی این نیست که در آینده یکی پیدا نشه به دردش نخوره. امروز ممکنه کسی نبینه نشنوه. ایده های بلند پروازانه، ایده های تاثیرگذار لزوماً در لحظه تولید ایده نترکیدن. نگاه میکنیم الان به اسپیس ایکس، به تسلا، به آیفون، به 1001 چیز دیگه‌ای که زندگی ما رو عوض کردن، تغییر دادن. و میریم نگاه میکنیم میبینیم اصلش، شروعش 20 سال قبل، 30 سال قبل، امروز بدل شده به اون چیز مهمی که داریم ازش تأثیر میگیریم. نکته من اینه. ببین آره میدونم، من یعنی اشاره کردم بهش، من یه غمی دارم. من واقعا احساس میکنم یه برکاپی رو تجربه کردم، چون که من گفتم بهت خودم ریکورد میکردم، خودم ادیت میکردم، یعنی همه چیش رو خودم لمس میکردم، یعنی کس دیگه ای اصلا درگیرش نبود. و این حجم از ارتباطی که باهاش داشتم، این قطع شدنه، حالم بد هست. و من ستاپم گوشه خونمه و هر روز دارم میبینمش، حتی جمعش نکردم که جلو چشم باشه. ولی میترسم دیگه. همینجام که میخواستم بیام اینجور بودم که برم جلو دوربین و قراره چی بگم. الان اومدی جلو دوربین داری چی میگی؟ حرفایی که درد و دلیه بیشتر. وقتی مهمونم هست حرفایی که داری میزنی از چه جنسه؟ حرفای خودته دیگه. آره دیگه مسیرش. تو که نمیای به قول خودت سناریو آماده کنی. همون نه کاراکتری که پشت دوربینی میای جلوی دوربین، حالا یه ذره هم ملاحظه داری، کمتر شوخی میکنی. آره اصلا کمتر ریکورد دوربین که میخوره من دیگه آدم آرومه. الان خودتو خود نمیتونم منو دیگه مقایسه شیطون کن باشم. تا قبل زفت. آره. کاراکترم یهویی چقدر خب جدی‌تر من اینو شد. دوست ندارم، دوستم خودم خب باشم. منم خودمم. ببین منم خودمم. دوست دارم چه شیطون باشم، بجه کنم، یه چیزی رو هوا داشت پرواز میکنه. ببین منم خودمم. تو تازه اپیزود 1 که منو ببینی با الانم مقایسه کنی میفهمی من چقدر عوض شدم، چقدر رهاتر شدم، چقدر راحت‌تر شدم. من که اصلا بعد ببین من هممون چون ادیتش همینی. دست خودمه، مثلا یهو 40 بار دارم اون یه تیکه رو میبینم، هی ادیت کن بس دیگه. ای ملینا هممون همینی. آره تو مسیر هی باید بهتر و بهتر و بهتر بشیم. من اصلا اینو نتونستم متوجه شم که بهتر شد. یا من یه سوالی دارم. تو از این میتونی بفهمی که بهتر شده یا نشده؟ مهمونهای اولت گفتی دوستای اون کسی بودن که باهاش استارت زدن آره. پروژه رو. کمکم کرد. مهمونای بعد 2-3 تا از مهمونام که خودشون به من پیشنهاد دادن بیان، که من که آدم‌های مهمی هم بودن و میدونم ترکی دیگه دونه بله اپیزود بله. و اصلا پادکست سر اون دیده شد. مثلا اونجا یه اتفاقی بودش که من خیلی انگیزه گرفتم برای که ادامهش بدم. یادمه تو بودم که پس این داره کمک میکنه که دیده شده. ولی تو از مهمون‌هایی که توی دامنه نزدیک بودن رسیدی به جایی که خودشون استیج آدم‌های داشتن تاثیرگذار اومدن و بعد رفتی سراغ آدم‌هایی که آدم‌های تاثیرگذار اجتماعی بودن و اونها رو شروع کردی دعوت کردن بدون آره. اینکه بشناسنت، نگاه کردن محتوای تو رو و دعوت تو رو پذیرفتن اومدن. بله. این چیه؟ اسمش اگه رشد نیست؟ آخه من یه دوره افتاده بودم، به خودم فشار می آوردم که یه خلاقیتی تو اپیزودا داشته باش، یه کاری بکن که جذاب‌تر بشه. و داشتم فکر می‌کردم چی کار کنم که حداقل یه چیز متفاوت‌تری از چیزی که الان توی فضای پادکست فارسی هست باشه. میشستم ساعت‌ها فکر می‌کردم چیکار کنم. پاشم برم مثلا جنوب کشور دوربین رو بردارم برم بشینم پای صحبت یه ناخدایی. میرفتی؟ آره دوست دارم واقعا یه روزی ممکنه این کار بکنم. حالت استودیویی نباشه. ببین پاشم برم دنبال آدم‌ها و پلتفرم توه. هر کاری که داره قلقلکت میده به نظرم باید بری انجام بدی. بتونم برگردم باشه. چه اتفاقی بیفته برمیگردی؟ سوالیه که دفعه 3 یا 4 دارم ازت میپرسم. همونه جوابم. حس کنم آدما دوستش دارن، کمکشون میکنه. چه موقعی متوجه میشی؟ یه تغییری ببینم تو روند ویو و پیج و تولید وقتی نمی‌کنی از کجا بفهمی یه تغییری بکنه؟ اپیزود جدید منتشر نمیشه. آره
اینجا میرسیم به اون لحظه‌ای که خیلی سنگین. متوجه میشیم تا انجامش ندیم اتفاقی نمیفته. ما در مورد چند تا موضوع مهم صحبت کردیم. به نظرم لازم ما بهشون نور بندازیم، دقیق تر در موردشون صحبت کنیم. 1. میزان توقعی از بازخورد که تولید کننده محتوا داره، تأثیری که داره روش میذاره. مبحث بعدی، تأثیری که فیدبک آدم‌های مهم زندگیمون داره، دوستای نزدیکمون. نه فن شماره یکم آقا نه. خب هر سری اینا وزن داره. صحبت و تعریف و تشویق یا حتی نکته منفی که یه آدمی تو دامنه نزدیک بهمون میگه، وزنش چند ده برابر، چند صد برابر تعریف و تمجید یا حتی هیت گرفتن از مخاطبیه که نمیشناسیمش. نگرانی از این که چه تأثیری میخواد روی مخاطب بذاره. اصلاً نباید ما نگران اون بخش باشیم. ما وظیفمون تولید، منظم تولید کردن، با کیفیت تولید کردنه. نگرانی اون بخششو به خود مخاطب باید واگذار کنیم. آره شاید یکم دخالت کردم تو اون بخشی که به من ربطی نداشته شه. تو سطح بعدی توقعی که داریم، تصوری که فکر میکنیم اگر فلان بشه فلان بشه فلان بشه، بعد من میام انجامش میدم یا بعد من به یه جایگاهی میرسم که میتونه برام مفید باشه، میتونم برای بقیه مفید باشم. اینجا دیگه حرفی برای گفتن دارم. معیار سختگیرانه است دیگه. کی داره تعیین میکنه اگر به این حد برسی حد کجاست؟ ببین یه چیزی رو به خود من یادآوری کردی توی این گفتگوه که توی این همه فکری که این مدت راجبش کردم اصلا نیومده تو ذهنم. این که من خودم خیلی چون یه دوره دیزاینر بودم دنبال ورژن زدن بودم و الانش هم فهم کردم که چرا من هی ورژن نزدم که هی بهتر و بهترش کنم. یعنی این واسه خودم یه لحظه اومد تو ذهنم. شاید جای بهتر شدن داشت اگر ادامش میدادم که حال خودم هم باش خوب شه. تو یه نکته جالبی اشاره کردی، ستاپم هم هنوز جمع نکردم. نه اصلا. انگار ته وجود تو هنوز اون آتش منتظر تا تو جرأت رو پیدا کنی، ترسا رو بذاری کنار، بری سمت این که شروع آره دارم. کنی دوباره. من هنوز میگم با آدم ها صحبت میکنم، میبینم یه صحبتی جالب شد تو ذهنم اینجوریه که کاش الان فضای پادکستم بود و من این تیکه رو شیر میکردم. به نظرم چیز باحالیه برای آدم ها گوشش بدن توی صحبت معمولی، مثلا توی یه کلاس با یه همکلاسی. ولی نمیدونم این چیزی که بازدارنده است و باید کمکم کن دقیق تر متوجه بشم ترس و نگرانی چیه. ببین نمیتونم چون داری میگی که من نه هیت گرفتم نه هیت نه چیزی. هیت گفتم بهت، فقط یه دونه همون بود که اونم من که اسمشو هیت اونو اسمشو هیت نمیذاری. آره اینکه یکی نه بیاد. خدا رو شکر واقعا کسی منو اذیت نکرد. ترس و نگرانی چیه؟ مثلا این بودش که چرا اصطلاحات انگلیسی رو بر نمیگردونی. وظیفه ای نداریم بکنیم. ببین تا جایی که بتونم سعی میکنم استفاده نکنم و برگردونم ها، ولی ببین این همون چیزیه. من گرفتم. این همون چیزیه که من همش دائم نگرانشم دیگه. این چیزها باعث میشه که تو از یک چیز پویا یه فیلتر بذاری، حرف که میخوای بزنی هی بگه که انگلیسی نگو، خودتو سانسور کن. خود منم درگیرشم دارم میگم من خودم اون رها بودنی که وقتی دوربین خاموشه دارم رو ندارم. من باحال میشه همونو ریکورد کنی. یعنی من اگه یه روزی به اون سطح برسم هر روز میشم ضبط میگیرم، دوربین رو میزنم ریکورد. ولی من میدونی چطوری دارم نگاه میکنم اپیزود یکم کجاست. بعد از زمانی که ما زیتاکا رو تولید کردیم من چقدر رهاتر شدم. از بعد از جنگ چقدر من آدم در لحظه تری شدم و ول کرد، اصلا ول دادم. قبلا این مدلی بودم که نه مهمونم میخواد در مورد فلان چیز صحبت کنه، من نباید بذارم به بیراهه بره فلان بشه بیسار بشه. الان این مدلی هم که پا میدم بهش میگم بریم جلو ببینیم چی میشه. اینا تاثیرایی که تو مسیر من تجربه کردم دیگه. مهم این که خودم نسبت بهش واقف باشم. قطعاً برا تو هم این اتفاق افتاده. میدونم الان میگی نه نشده، ولی خودت برو اپیزود یکت رو ببین. آره میزان تداخلت رو ببین، مدل تداخلت رو ببین.
در صحبت مهمان با اپیزود 30 مقایسه کن. ما نگران اینیم که باید اتفاقات اینطوری بشه توی یه بشکن زدن زیر و رو بشیم. من نگران اینم که مخاطبی که 1 ساعت داره زمانش رو میذاره و اپیزود من رو نگاه میکنه، نه به اندازه حالا کل 1 ساعت، به اندازه یه ذره از تایمی که گذاشتش یه چیزی برداره، یه چیز مفیدی برداره. دمت گرم. یعنی صرفاً این نباشه که من وقتش رو گرفته باشم و تهش اینجوری باشه که اصلا چی شد. دمت گرم. حواست ولی به این باشه مخاطب اگر چیزی رو نگیره رها میکنه میره. و یک نکته دیگه، اون ذهن هوشیار و چابک و پرسوال تو خیابون رد داره میشه، یه پرنده یه جهنده رو میبینه ایده رو میگیره، ولی اون ذهنی که نخواد ورودی داشته باشه مستقیمم تو صورتش برگردی بگی که سوالت این جوابته، متوجهش نمیشه، ازش رد میشه. تو کار خودت رو بکن، خوش شانس باشی مخاطب خودت رو پیدا میکنی. آره. مخاطبی که بخواد بیاد الهام بگیره از تو ایده برداره رو پیدا میکنی. آره. توی یکی از اپیزودامون راجع به یه کتابی صحبت شد و اسم کتابه رو من یادم رفت بگم و فقط 1 نفر اومد از من پرسید اون کتابه که گفتی اسمشو میگم چی بود. من انقدر ذوق کردم برای اون 1 نفر. آره واقعا مثلا یه همچین چیزایی خیلی به آدم انگیزه میده. ولی وقتی آدم احساس میکنی رد شدن ازش انگار که براشون جالب نبوده دیگه و بخوای نخوای تأثیر میذاره رو انگیزه تو برای ادامه دادن. اگر دنبال همچون چیزایی بوده باشی، من چه زمانی بازخورد گرفتم و مخاطب برام اهمیت داره؟ زمانی که به بازخورد اونا فکر کرده باشم، به چی کار کنم بازخورد بگیرم فکر کرده باشم. زاویه من این مدلیه که من تمرکزم باید روی محتوای باشه، نه حتی رو بازخورده. آره دیگه من اینطور بودم که اگر من اون کیفیتی که میخوام رو نمیتونم داشته باشم، یه عالمه آدم‌های دیگه هستن که دارن زحمت میکشن چیزایی با کیفیت تولید میکنن دیگه، اجازه بدم حداقل مخاطب از اونا استفاده کنه. من با این دیدگاه مخالفم. به خاطر اینکه این مدلی که یه حقی از خودم بگیرم، چون آدم‌هایی وجود دارن که فلان حق رو دارن. مثل اینه که بگی آقا من نرم فلان حوزه کار رو شروع کنم، کسب و کار خودم رو راه اندازی کنم، چون همه هستن. تو خودت الان یه نکته خیلی جالبی رو اشاره داشتی بهش، گفتی هر کسی قصه شخصی خودش رو داره، مسیر خاص خودش رو داره، هر کسی آره. یونیکه. خب تو وقتی همچین نگرشی داری، کاری که داری انجام میدیم، حتی اگر منم بیام توی همون پروژه کنار تو قرار بگیرم، تو متفاوت از من داری انجامش میدی. خب خروجی تو یه همین. چیز خواهد بود، خروجی من یک چیز دیگه خواهد واقعا بود. من به همین هم فکر میکردم که مثلا این مهمونی که من دعوت کردم با من حیف نشه. شاید اگر یه هاست بهتری باشه که بهتر ازش سوال کنه، باش گفتگو کنه، این آدمه بهتر بتونه خودش رو مثلا ارائه بده و صحبت‌هاش رو به گوش آدمو برسونه. شاید من دارم مثلا 0 و 100 نبین. حتی به اون مهمونم هم آسیب میزنم. یعنی من از همه تو چاقو طرف- میذاری زیر گلوی مهمونت که بیان برنامه‌ت مهمونت بشن؟ نه ولی خب تأثیر داره دیگه، میزبان تأثیر داره توی روند گفتگو. بد بشه نمیتونی منتشرش نکنی، بد بشه چرا؟ مهمون نمیتونه بگه منتشرش نکن. چرا شده؟ من همیشه هم احتمال داشتم. البته خیلی نه ها، ولی خب قصه همینه دیگه. من نیام انجام بدم به خاطر اون ترس‌ها و نگرانی‌ها. مثلا شاید اون مهمونه بره توی یه پادکست دیگه خیلی بهتر دیده شه، خیلی بهتر شیر. آقا این چیزی که میگم خیلی بده. حالم بده، ولم کن. ببین این چیزی که میگم خیلی ناجوره، ولی هر گلی یه بویی داره. بسا مهمونت وقتی میاد پیش تو یه بویی بده، وقتی میاد پیش من نوعی یه بوی دیگه ای بده. چرا این فرصت رو از خودت دریغ میکنی؟ چرا این فرصت رو از یه سری آدم هایی که کنار تو دارن دنبالت میکنن دریغ میکنی؟ یکم دارم قانع میشم. من همیشه میگم ما تمرکزمون رو باید بذاریم روی اون چیزی که باعث شده بریم سمت استارت زدن یک چیزی. ارگانیک ترین حالت ممکن خودشه، طبیعی ترین شکل ممکن خودشه. تو وقتی اون اشتیاقه میاد به این کار نداری که بعدش چی میشه، به این کار نداری که فیدبک چیه، به این کار نداری که 1 سال اگر ادامش بدم چه اتفاقی میفته. تو یک چیزی تمام وجودت رو میگیره که خوابت رو میدوزه، خوراکت رو میدوزه، دائم ذهنت رو
درگیر خودش نگه داشته و وقتی شروع میکنی انجامش دادن شروع میکنی ازش انرژی گرفتن، تبدیل میشه به بهانه‌ای که تو حال خوب داشته باشی، انگیزه داشته باشی، اشتیاق داشته باشی. ببین اگه اینجوری باشه که تو حس کنی آدم اون کار نیستی چی؟ کی تعیین میکنه آدم اون کار هستی یا خودت نیستی؟ حس کنی. مگه روز اول تو این احساس رو میکردی آدم این کار هستی یا نیستی؟ من اپیزود اولو که گرفتم که حالم بد بود. خب چی کار کردم؟ این هم رفتم پسندازمو دادم، دوربین خریدم و همه اینا. حالا میخوام چی کار کنم اصلا؟ حتی روم نمیشه بگم نمیخوام این کارو بکنم. یعنی از همون اولش من ترسیدم، ولی ادامهش دادم چون فکر میکردم که یادش میگیرم. خب به احساس نظر کردم خودت که- یاد گرفتی یا نه؟ ببین تا یه حدی بهتر شد، ولی باز میگم سطح توقعم از خودم بیشتر بود. اگه ما بخوایم بگیم که معیارهایی که ممکنه به ما بگن آقا خوب بوده، درخواستی که فلان آدما دادن برای اینکه حضور داشته باشن، بازخوردایی که بله. از خود مهمونا گرفتیم، بازخوردایی که از مخاطب گرفتیم، اینا داره نشون میده که خوب داریم پیش میریم، تو مسیر داریم پیش میریم یا نمیریم. این از این. یه مبحث دیگه ای که برگشتی گفتی، من خودم موافق اینم که برای خودم یه نقطه‌ای رو بذاریم، بگیم که اگر به این حد نرسید، به اینجا نرسید، من برم نقطه پایان رو بذارم، برم پروژم رو ببندم، تمامش کنم، یعنی مثلا الان من اکزیت 10 تا پلن براش در اپیزود نظر داشته باشم. منظم پخش کنم و بعد نتیجه گیری کنم، که همچین چیزی داری میگی؟ خب میتونه اینم باشه. مهم. حالا چند تا ویژگی باید داشته باشه. ببین ما معیارهایی که میخوایم برای سنجیدن خوب بودن و موفق بودن یک کار داشته باشیم باید قابل اندازه‌گیری باشه. مشکل اینه که ما خیلی اوقات چیزها رو با مؤلفه‌های انتزاعی داریم میسنجیم. من خوب نبودم. رو چه حسابی میگی خوب نبودم؟ خوب بودن توی فلان چیز معنیش چیه؟ من بازخورد خوبی نگرفتم. بازخورد خوب یعنی چی؟ یعنی مثلا چه میدونم 1000 نفر تو رو دنبال کرده باشن، 100 نفر دنبال کرده باشن، معنیش اینه که یک آدم خاص مثلا فلانی نوعی گفته باشه خوبم یا خوب نیستم. اینا باید تعریف بشه. تو اون ادامه دادنم وقتی هدف گذاری میکنی، هدفات باید از جنسی باشه که منطقی و قابل اندازه گیری باشه. منطقی چرا؟ تو وقتی الان مثلا 4 ماه 5 ماه هیچ فعالیتی نکردی، رفته هم روی یوتیوبت، هم روی شبکه‌های اجتماعی دیگه، هم نسخه صوتیت روی پادگیرا خارج شده از اون عادت مصرف محتوای تو توسط مخاطب. برای همین قطعاً و مثلا بازخورد دارم ریزش پیج رو میبینم. خب بازخورد کمتر خواهی داشت. ولی منطقش چیه؟ منطقش اینه که تو اپیزود 1 رو منتشر کنی، بعد از اینکه برمیگردی بعد یه هفته بیای بگی انقدر بود. حالا اپیزود 10 رو منتشر میکنم توی همین فرآیند برگشته، میام نگاه میکنم میبینم من از 1 شروع مجددم رسیدم به 10 تا 1، 5 تا 1. رشد دیگه. حتی نباید بیای با قبل خودت هم مقایسه کنی. یه فصل جدیدی از زندگی و یه فصل جدیدی از زندگی پروژت رو داری تجربه میکنی. باید تو همون مقایسش کنی. حتی با فصل قبلش نباید مقایسه کنی. اتفاقا من سیزن‌ها رو 15 تا تو ذهنم بسته بودم. یعنی اگر بخوام الان استارت بزنم واقعا شروع یه سیزنه، یه فصل جدیده. بزرگترین مانعی که تو این لحظه جلوته چیه؟ میترسم دیگه. از چی؟ بازخورداست هنوز؟ تاثیرگذاری هست هنوز؟ من شک دارم. جوابی که اون ته وجود ملیناس اینا نیست. گیرم انداختی. واقعا همین ترس است. ترس چیزی از پیدا چی؟ نمی‌کنم. تلاش کن. ترس از معمولی بوده. چند تا دوست نزدیک داری؟ چند تا دوست داری؟ دوست خیلی دارم. دوست یه عدد بگو. نزدیک خیلی یعنی چقدر؟ خیلی دارم. یه عدد بگو. مثلا 10 تا اینا. چند تاشون پادکست گفتگو محور ویدئویی داره؟ هیچ کدوم. معمولی؟ چند نفر آدم میشناسی؟ نمی‌تونم عدد بگم. زیاد. 500 تا؟ آره مثلا 1000 تا؟ از نزدیک میشناسیشون دیگه؟ تقریبا بیشتر. چند تاشون پادکست گفتگو محور ویدئویی داره؟ هیچ کدوم. معمولی بودن؟ نه معمولی بین پادکست های دیگه.
ببین اصلا فضای رقابتی نیست واقعا و خیلی اینش امنه توی فضای یوتیوب. یعنی من حس نکردم پادکست با هم رقابت دارن. من حسش نکردم شاید چون خیلی درگیر نشدم، یعنی سری کشیدم عقب از ترسم، ولی احساس میکنم بهتر هست دیگه و من اگر نمیتونم مثل اونا خوب باشم نباشم. تو همین حوزه چند تا میزبان خانم میشناسی؟ میزبان خانم ببین نگاه نکردم راستش، چون احساس کردم حالم بد میشه. 2 تا میشناسم. خب ولی انقدر هنوز فعال نشده، یعنی به تعداد من شایدم هستن من در جریان نیستم، ولی کسایی که من میشناسم تعداد اپیزودشون خیلی کمه، یعنی هنوز 2 رقمی نشد. چه متر معیاری داری بین اونها که میگی من معمولیم؟ معمولیم دیگه، چرا چیز 1. کنیم؟ تعداد میزبان‌های خانم کمتر از انگشتای 2 تا دسته. امیدوارم زیاد چیم. 2. جزرومت از همشون پر مخاطب تره. واقعا داریم. بله. خوشحال شدم. این نیست. مسئله معمولی بودن نیست. دیگه چی فکر همینه می‌کنی؟ واقعا همینه، چیز دیگه ای ندارم بگم. یعنی من دارم بهت میگم معمولی نیستی. من اصلا دعوتت کردم که ببینم چرا رها کردی پروژت رو، چرا ادامه نمیدی، در موردش واقعا. به صورت باز صحبت کنیم، اگر موضوعی هست پیداش کنیم. نه همینه، واقعا موضوع همینه، چیز دیگه ای نیست. حس مسئولیت هم نسبت به مخاطب و ترس از این معمولی بودن و بی‌لطف بودنه. حاضری مجدد شروع کنی؟ الان باید جواب بدم. ترس دیگه ای مونده که جلوی استارت مجدد شروع فصل جدید جزرومت رو گرفته باشه؟ ببین الان نمیتونم خیلی مطمئن بهت بگم، ولی یکم قلقلکم اومده که شروع کنم دوباره. ترس دیگه ای مونده غیر از اینکه نه. نگرانم؟ نه واقعا، چون نبوده. حالا چیزی- چه کمکی مخاطب میتونه بکنه برای اینکه تو بری شروع کنی؟ فکر کنم همون چیزی که گفتی. خب من باید الان یه چیزی جدید ارائه بدم که ببینم الان فیدبک ها تو چه حالیه. یعنی من فکر کنم 2 روز پیش یه ریل همینجوری گذاشتم تو جزرومت ببینم هنوز ویو میگیرم، مخاطبام هستن و دیدم که آره پیج هنوز انگار زنده است و یکم بهم کیف داد. یکم هم خب از اون من میبینم یه سری آدم ها رفتن دیگه. یعنی چند کار رفتن. مگه برای اون آدما کار استارت زده بودی؟ نه ولی قصه همین بخشو می‌خوری بگیر. دیگه. همون بخشو بگیر. این جنس درگیریاییه که فقط ترمزه. ولی به عنوان کسی که داره این کار میکنه درگیرش میشی، نمیتونی. میدونم تو اگر نخوایم درگیرت میکنن. آره. و مثلا من اطرافیانم بهم میگن پیجت دوباره 30K شد، مثلا انقدر شده بودی. میگم درگیرت میکنن. ببین ما حجم داده‌ای که ذهنمون مغزمون میخواد پروسس کنه محدوده. تو باید فیلتر کنی که الان به فلان موضوعات فکر کنم، فلان موضوعات دغدغه‌ام بشن یا نشن. تمرین کن، با خودت تمرین کن دیگه. چه کمکی از من برمیاد؟ گفتی چه کمکی هم مخاطب برمیاد که جواب ندادی. چه کمکی هم من برمیاد برای اینکه تو بتونی کارت رو استارت بزنی؟ همین گفتگویی که داشتیم فکر میکنم کمکم کرد. یعنی یه سری قفل ذهنیام باز شد. سوالی آیا داری که بپرسی از من، شاید در موردش گپ بزنیم، نگرانی برطرف بشه، قفلی باز بشه؟ نه ولی یکی از راههایی که همیشه من خودم امتحان میکردم برای اینکه قفل ذهنیم باز بشه، اون مسیر خلاقیتم دوباره شکل بگیره و همیشه به آدم‌ها پیشنهاد میکردم، این بوده که با یه آدمی از جنس خودت صحبت کن وقتی که قفل میشی. و الان دوباره دیدم که جواب داد. باش تسلیم. کی منتظر اپیزود جدید ازت بشیم؟ تایم یه ماه خوبه؟ نه اذیتم نکن. 45 روز؟ میگیرم. زمان باید بگی. فصل جدید جزرومت کی شروع میشه انتشارش؟ 1 ماه. 1 ماه دیگه. پس ما منتظر باشیم. از اول دی 10 روزم دارم اینور به اتفاق. شاید هم زودتر، نمیدونم. الان راضی؟ آره. با 8. تمام دغدغه و تمرکز من این بود که یه تجربه دمت گرم در واقعا. لحظه داشته باشیم، واقعی. آره از اگه یه بهم کسی میگفتی که درباره این میخوای صحبت کنی که فرار میکردم. نمیومدی. نه نمیومدی. نه نمیومدم. دارم میگم نمیومدم.
و میشناسم. مثلا استارتش با این خوردی و قفل شدم، به سختی صحبت کردم. الان خوبی؟ جمله ها معنی میدن یا نه؟ جملات معنی میده، خیالت راحت، نگران نباش. جملات معنی میده، خیالت راحت. آره جالب بود، مرسی. یاد اون روز افتادم که جونمو نجات دادی. دوست داری تعریف کنی؟ آره با مزه بود، چون که ما از در کافه اومدیم بیرون. با کدوم دوربین باید صحبت کنم؟ مثلا اینجا 45 تا دوربین خیلی مجهز. با من صحبت کن. تو کدوم دوربین باید تعریف کنم؟ 3 تا دوربین داری، هر کدوم که دوست داری. ما از در کافه اومدیم بیرون و من چون نمیتونم صاف راه برم، کج راه میرم. این یه فکتی راجع به من همینجوری فکت نبود، حواست نبود، داشتی میرفتی اونور. رفتم اینور و یه خانومی با گاز زیاد داشت از پارکینگ سربالایی میومد بیرون و اگه منو نمیکشیدی الان نصفم نبود. نه خواهش کن. آره حسین جان جون منو نجات دادن. ما 2 تا سوال همیشگی داریم از مهمونا، من میپرسم. یکی این که کوزی کورنرت کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق‌ترین نسخه خودش رو ملینا تجربه میکنه؟ کوزی کورنرم کجاست؟ ببین حس میکنم اونجایی که به خودم فشار نمیارم که خلاق باشم. یعنی رها میکنم، دنبال چیزی نمیرم، اجازه میدم خودش بیاد دنبالم. یعنی میدونی بهش صحبت کردم، اون تو مسیر هنری که حالا اگر بخوام بگم دارم توش قدم میذارم، آرت بلاک پیش میاد. اون قفل خلاقیت مطمئنا برای همه پیش میاد و فکر میکنم اصلا دلیلش بی‌استعداد بودن نیست. دلیلش اینه که تو انسانی و همه نمیتونن همیشه توی مرحله تولید و خلق باشن و تو باید اجازه بدی ذهنت استراحت کنه. من یه وقتایی هیچ کاری نمی کنم، واقعا، حتی نه در حد این که برم فیلم ببینم یا موسیقی گوش بدم، واقعا هیچ کاری نمی کنم. میشینم زل میزنم به یه جایی، اجازه میدم اون سکوته واقعا اتفاق بیفته برای مغزم. مثل یه چجوری بگم، یه مکس اجباری بین 2 تا انفجار خلاقیت، یه همچین چیزی. یه چیزی که من دارم، من یه دفتر دارم اسمش دفتر چرت و پرت کشیه. حالا بد نیست اینجا هم یه اشاره بکنیم که گرافیک دیزاینر بودی، الانم طراح جواهری، برای همین اسمش چرت و پرت کشیه. آره چون اسکیس میزنی. آره دفتر چرت و پرت کشیه من اینجوریه که من اجازه میدم اون تو اگر تو مود نوشتن باشم بنویسم. یه وقتی فقط توش خط خطی میکنم، یعنی بدون اینکه نگران نتیجه باشم، بدون اینکه کسی منو ببینه، اجازه میدم رها باشم اونجا و یه جوری خودم رو تخلیه میکنم و این خیلی بهم کیف میده و بعدش احساس میکنم اتفاق میفته اون خلاقیته. یعنی احساس میکنم اجباری نباید بذاری پشتش که تو خلاق باشی دیگه. یکم باید به خود مهربون باشی با مغزت. این رها بودن، بازیگوشیه، اینا نکته‌های خیلی کلیدیه دیگه. تو اون روز اول که جزرومت رو استارت زدی خیلی کودکانه، پر از اشتیاق، با بازیگوشی کنجکاویات رو بغل کردی، رفتی تو دلش. تو اجرا آدما مجبورت کردن عقلانیت بیاد تو بازی. مجبورت کردن که اون بزرگ ساله بیاد تو دل قصه و خودش تبدیل شده به ترمز، چون همراهش نگرانی ها بوده، ترس ها بوده، دلسرد شدنی ها بوده. این سوال که تهش چی؟ الان فلان پادکست اومد تو بازی، من دیگه حرفی برای ارائه ندارم، ولی اینا اهمیتی نداره. این مقایسه کردن و ترس از قضاوت شدن و اینها هم هست دیگه. ولی مثلا ما یه استادی داشتیم میگفتش که هر زمان که خودتو داری با یه آرتیست دیگه ای مقایسه میکنی، یکم برگرد به این فکر کن که خب این آرتیست الان این کارو کرده، تو اگر بودی چجوری اینو میکشیدی. یعنی به جای اون مقایسه کردن بیا الهام بگیر از قضیه و خب این یه جاهای کمک میکرد دیگه که تو انقدرم به خودت سخت نگیری. سوال آخر، این گفتگو رو به چه کسی تقدیم میکنی؟ به همه اونایی که حال دلشون خوب نیست، به عنوان یه نشونه که حالت خوب میشه رفیق. الان حال دل تو خوب نی؟ من حالم خوب نیست، دارم زیر ماه اصل من کم آره به هم ریختم. من مطمئنم اگر استارت بزنی حال خودت هم بهتر میشه. آره امیدوارم. نه به هم ریختگیم به خاطر اینه که یکم دارم کند و کاو میکنم توی باشه، خودم، در موردش هم زندگی سوالات. آره. ببین تو وقتی شروع کنی به بهانه همون سوالات
شروع میکنی برای پیدا کردن جواب در موردش با مهمونات صحبت میکنی. تو مسیرت داری پیش میری. آره. 10 تا سوالت 3 تاش جواب داده میشه. حالت بهتر میشه دیگه. تموم شدی؟ تموم شد. من کافه رو به هم ریختم. زدم زیر میز. ملا دمت گرم. دم خودت گرم. مرسی که به کوزی کارنر مرسی که حواست اومدی. هست. قربونت. مرسی متشکرم. همونطور که دارید می‌بینید یه کار تیمی و کلی آدم برای زحمت کشیدن. بارها در مورد این موضوع صحبت کردیم که دغدغه و تمرکز ما تبدیل کردن کوزی کورنر به یه پروژه بین‌المللیه. چرا؟ چون دوست داریم با مهمون‌های غیر فارسی زبان هم در مورد خلاقیت و کنجکاوی‌هاشون گپ بزنیم. تو این مسیر رو کمک شما حساب باز کردیم. ما رو به کسانی که فکر می‌کنید این محتوا براشون جذاب و جالب میتونه باشه معرفی کنید. پیشنهادمون بدید. کمک کنید دامنه و جامعه مخاطبمون رشد کنه. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.